توپ به هر کی بخوره اون گرگه. فهمیدین بچه ها؟ نگاه کنیم بچه ها خانم بزرگ. سلام سلام آقای عزیزم، حالتون چطوره؟ من که مثل شما نمیتونم رو پام وایسم. اینم مال تو، ببینم. بیا بیا بچه ها، این اسب مال تو، تا برو بوشید بدو دو. بیا این توپ مال تو، برای همه شما اصلا بازی رو بکنیم، بابا اصلا سیدم نکنیم. بیا شلو اون اولی زحمت میرسی. بیا بیا اینم مال تو. بیا بیا این کلم مال هر کس فردش مال خودش بودی. بگیریم بگیریم بودیم. سلام نظر خانم جان. چی احوال خوبی سده؟ با همشهری هم دلم بودیم. تو که مال دریا اون طرف ها نیستی؟ نه من مال همین ترون. پدر و مادرم که از ولایت بلایت به ترونه. نه خیر اونا هم ترونی هم. ایبا خاک عالم چی پرو. چی سره؟ و خبه انگور اومد جلو و پشت در وایساد و گفت کی در میزنه؟ خانم خیلی متشکرم که نسبت به این بچه ها اینقدر مهربونی میکنین. اینا کسی رو ندارن، شما رو همه کس خودشون میدونن. خواهش میکنم، امیدوارم همیشه بتونم براشون کاری بکنم. جلوی اونو بگیرید. خدا منو مرگ کنید. بچه ها شما به اترام حتی با خاک باشید. سر کارو بزرگ دارت رو باشید. بریم ببینید. یالا باید کاملا استراحت کنید. سعی کنید از جاتون تکون نخورید. خودتون فکر نمی کنید باید بیشتر استراحت کنید. قطره که براشون نوشتم حتما روزی دو بار، هر بار 20 قطره بهشون بدید میل کنم. آمپولارم روزی دو تا صبح و شب تزریق کنم. هر وقت ناراحتی حس کردن فوراً به من تلفن بزنید. خب خانم خدافظ. خدافظ دکتر. من تدم ماشین با تو میام. خواهش میکنم. بیا گولی جان، این گوله رو ببر تو اتاق خانم بزرگ، بیزه توی گلدان. چه بوی؟ گل هر چقدر خوشبو باشد آبا بوی خوشتون نمیرسه. بگذار تو را ببویم. حالا نه. پس که این عروسی کردی دل من آب شد. بریم الان عروسی بکنیم. آه چیه؟ صاحب کو ببینم چی خواه داری بکنی گردن کلو. رفتم از گلخانه برای خانم بزرگ گل کیدم. چرا؟ برای اینکه من باغبانم، دلم خواست گل بچینم. چرا؟ برای اینکه بدم گلی جان ببره تو اتاق خانم بزرگ میذاره. چرا؟ برای اینکه خانم بزرگ مریضه. چرا؟ خانم بزرگ گل دوست داره. میگم چرا؟ تا جنت داره. میگم توی سرشا بی خودی چه چه تو اونجوری میکنی تو آخر؟ فضولی کردی پسا؟ بابا قرار ما با هم فامیلی بشیم، فضولی کردم چیه؟ من یکی که اجازه نمیدم. اصلا تو چی کاری اینجا خبر؟ من همه کاری خونم خود برام، من استخدام کردم. عجیبا چیه؟ چی شده آقا لطفی؟ مگه دخترم چی کاری کرده؟ دخترت کاری نکرده، اون مثل گل میمونه مگه نه؟ نه خونم نزن. این گردن شکسته بی انضباطی کرده. بریم کمکت کنم گلا رو بذار تو اتاق خانم بزرگ. خب اینقدر نذار این لطفی با گلی دخترم ور بره. تو اگه بیزاری ما با هم فامیل بشیم من میدنم چوری با جلوشه بگیرم. حالا عرضت نشون بده. حسن خواهر بله قربان تحضیر هستم. کس خواهر ببین کیه؟ با چشم قربان. در هر صورت این سکته کوچک بود، قلبش به طور محسوسی ناراحته. خیلی ساده بهتون بگم که زندگی و مرگش به موی بس است. باید سعی کنید هیچ هیجان و ناراحتی براش پیش نگیرید. دوری و فکر خیال نوش خیلی اذیتش میکنه. از 16 سال پیش که اون بچه از پیش ما رفت، این زن همیشه مریض و علیل بوده. لا اله الا چه خبره؟ برای دیر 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 دنگ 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 ما سر اولی دارم میام دیگه جان. علیک سلام. کی به تو سلام کرد که جواب میدی؟ آخه من دارم وظیفه بزرگواری من انجام میدم. بیا آقای بزرگوار، یه تلگراف از آمریکا داریم. آمریکا؟ برای و بابا خدا پدر تا بیا مرز امریکا. من میشکر آبادم فامیل ندارم چون برس امریکا. برای چه نوازی آمدی برو؟ مال تو نیست خنگ خدا، مال خانم بزرگه. اه؟ خانم بزرگه؟ ماشالله یه باریکالله تله بود. خانم بزرگ از امریکا نامه داری جا. بیا برو برو بزمار برو برو امزا چیه؟ من انگوشت مبارک میزنم بازم با چک ببینم. این میرغزه به اسرائیل نگاه میکنه آدم. نامم از مد افتاده. هرچی بیشتر استراحت کنه و هرچی بیشتر مواظبش باشیم بهتر. یادتون باشه که هیچ ناراحتی و نگرانی نباید. مطمئن باشید. خدا کاملا مطمئن باشید. مرمتون زیاد. خدا حافظ.
دعا که خانم حالشو زودتر خوب بشه، من ازشون اجازه بگیرم تا واسه خودم عقد کنم. ایشالله زودتر خوب بشه. ایشالله. دست از سر دختر من بردار، اون قراره با قزنفر نامزد بشه. اونه که دست از سر من برمیداره. گلی جون نگاه کن. سلام خانم جان. چیه؟ باز اومدی؟ مگه نمیدونی خانم مریضم باید تنها باشه؟ اگه باید تنها باشد پس تو گردن کلوف اینجا چیکار میکنی؟ ای که خانم مریضه بله همچی میزنن. اگه مردی باشه بیا با دختره که لش میزنی، بندر کوکوتک میزنی، تلگراف هم که نمیزنی بادم. چیه؟ چطونه؟ سلام خانم جان. چی غزنفر؟ آیا پوشخانه برای شما تلگراف آورده؟ بخر بده به آقا. ای برای پوشخانه میگه بودم به خانم، تو میگه برو بودی به آقا. فرف پوشخانه را قبول میکنی حرف را قبول میکنی ببر بده به آقا. بگو ببینم غزنفر از کجاست؟ آیا پوشخانه میگو به نظرم از افریقا، امریکا آمده. از امریکا؟ آه همونجا. بیار اینجا. بچش. بیار ببینم. بفرمایید. مشتلا با منیم. مشتلا با مشتلا با منیم. مشتلا. خدایا. مشتلا. از نوامه. از حمیده. نوشته تا پنجشنبه میاد. خانوم از جاتون حرکت نکنید، مگه نشنیدید دکتر چی میگفت؟ هم بشتاسی احمقه. خب برای با مویز چی برمون تو؟ خواهش میکنم استراحت کنید. نه دیگه حالم خوبه، خوب شد. نوام نوشته بر میگرده. نوتون؟ آره از آمریکا بر میگرده. آقا کجا هست؟ آقا دو خانم جد دو بودیر جون شما نباید از جاتون بلند شید، باید استراحت کنید. این مردشون سق سیاته ببرد. یه پایه مگه تلگراف من نمیشتم آخه آجه بعده میاد. حیف این دختر که بخواد نامزد یعنی پیلی رجب این دختر را بزیم میاد چیکم کنم؟ شمار میکنی؟ هیچی. احتشام مجده بده ببین تلگراف از کی اومده؟ چه خبر شده؟ چرا از ساعت دیگه اومده؟ نگاه کن ببین تلگراف از کی اومده؟ از کیه؟ بخونش از نوامونه، از حمید. آره بعد از 16 سال برمیگرده پیش ما، نوشته روز پنجشنبه وارد میشه. میاد دیگه، با ما شوخی نمیکنه، ما رو بی خودی خوشحال نمیکنه. خیلی خوب دیگه لیاد، اگه میخواست نیاد که تلگراف نمیزد. این که اینقدر ذوق و شوق نداره. بریم تو اتاق، میترسم دوباره قلبت بگیره. بریم. نه دیگه حالم خوب شد، مثل اینکه 30 سال جوان شدم. خدا رو شکر، خدا رو شکر که نوام برمیگرده. همون پسرک کوچولویی که ما رو ترک کرد و رفت، حالا داره میاد پیشمون. ببینم تو خوشحال نیستی؟ چرا؟ نه تو ناراحت شدی، باید اینو زودتر حدس میزدم. تو از افتی؟ چرا دوستش داشتم، ولی اون اصلاح پذیر نبود. البته میدونم چی میگی، با وجود اینکه هنوز 13 سال تموم نداشت، دست به کارایی میزد که از سنش بعید بود. ولی چی میشه کرد، اون نوامون بود دیگه، پاره جیگرمون بود. من خیلی سعی کردم اونو تربیت کنم، ولی قبول کن که خیلی خوشنط به خرج میدادی. همون شبی که برای همیشه از پیش ما رفت، تو اونو خیلی کتک زدی. بله، فهمیده بودم که از جیب من پول برمیداره. برای اینکه احتیاجی به این کار نداشته باشه پول زیادی بهش دادم، ولی اون دست از این کارش بر نداشت. تا اینکه اون شب برای چندمین بار از جیب من پول دزدید، منم ناچار شدم تنبیهش کنم. اونم قهر کرد و رفت دیگه، هیچ وقت بر نگشت. ولی بعد از مدتی که گذشت شروع کرد برای تو نامه نوشتن. تا به حالم نامه های پر مهر و محبت اونه که منو زنده نگه داشته. من میرم نامه های اونو یه دفعه دیگه بخونم، میخوام یه سریم به اتاقش بزنم. بیا تو هم بریم، لطفی نوام داره میاد. خدا رو شکر. یادته چقدر سر به سرت میذاش، یه دفعه انداخته تو همین هو. بله خانم یادمه. لطفی این نسخه رو بپیچ، بعدم به رفقام بگو من یه خورده دیل میشم. چشم. ببینم ارزه داری یه کاری بکنی؟ هر کاری بگی هم مثل برق بلنگم. این نسخه رو بپیچ. یالا چشم. بفرمام. از وقتی که حمید رفته من نذاشته ترکیب این اتاق بخوره، رو تمیز بکنم.
آخه وقتی حمید وارد میشه دلم میخواد اتاقشو مثل روز اول ببینه. خیلی خوب، بریم دیگه استراحت کن. خیلی خوب، عجله نکن. بذار من یه خورده بیشتر با پسرم باشم. پسرم، نوام. آه عزیزم، حالا نمیدونم تو چه قیافه‌ای پیدا کردی. حالا باید خیلی فرق کرده باشه، نه؟ اینا هم اسباب بازیاشه. اینو که یادت هست. با این ما رو به مسلسل می‌بست. تا تا تق تق. آی یکی. همیشه اینو دستش میگرفت و مثل تبریزن و قدم رو میکرد. دم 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 حالا داره میاد پسرم. میترسم خودتو از زو خلاق کنی. بیا بریم عزیزم، بریم. میدونی باید بگم بیان اتاقشو تمیز بکنن. پرده ها، دیوارا، درا، پنجره ها، همه احتیاج به گردگیری و نظافت دارن. میدونی احتشام بعضی وقتا که از پشت این در رد میشم بی اراده وای میستم. خیال میکنم همین الان درو باز میکنه و میگه مادر بزرگ بیا با هم بازی کنی. تکرار این خاطرات ممکنه قلبت ناراحت کنه. برو استراحت کن. آره من میرم نامه هاشو یه دفعه دیگه بخونم. منم باید برم پیش رفقام. سلام خانم. راستی غضنفر، این ساعتو باید ببری بذاری پایین. صداش بلنده، پسرمو ناراحت میکنه. چشم خانم جان. ولی ببخشین قلم جان، این ساعت یک کنار درخته. چشم اطاعت میکنم، ولی من تنهایی که زورم قوت نمیده اجازه بده گولی هم با من کمک بکنه. با چشم. یه جوان مرده، تو هم باید با من کمک بکنی، وگرنه یه دنه گستوری میگیرم. خب جریان رو شنیدین؟ آره، لطفی همه رو برامون تعریف کرد. بشین لطفی. چشم. بیچاره پیرزن، اگه بفهمه که ما اون نامه ها رو تو این چند سال از طرف حمید براش نوشتیم خیلی ناراحت میشه. ما فکر همچین موقعی رو نکرده بودیم. آخه ما چه میدونستیم بعد از 16 سال یهو سر کله حمید پیدا میشه؟ ما این کار کردیم که خانم بزرگ دلخوشی پیدا کنه. ولی این دلخوشی نیست، حالا کار دستمون داره. اگه بفهمه در این مدت نوش اصلا به فکر اون نبوده و ما گولش زدیم دیوونه میشه. من یه راه حلی به نظرم رسید. روز پنجشنبه که حمید میاد تو کاری کن که تنها بری فرودگاه، اونجا موضوع نامه ها رو براش بگو، بعدم میبریش منزل. چطوره ها؟ خیلی خوبه، خیلی خوبه. آره خوبه. من اینقدر منقلب بودم که اصلا این فکر نکردم. حالا خیالم راحت شد. آهای پسر، برای همه مشروب بیار. نگاه کن، یک کمی هم ماست و خیار بیار. بخوریم به سلامتی مادر بزرگ. لطفی؟ بله. تو باید زودتر بری خونه. سنم میخواد خونه تکنه. اجازه بدید یه گیلاس بزنم و برم. سلام. زود باش ده یالا یالا ماشالله. هی آی دست و پا چلوفتی از اون بالا نیفتی. با خون باشی زرنگه با شاخه ها می جنگه. حمید آقا میاد به خونه از آمریکا اینجا بمونه. یه چند روزی که مهمونه ما تو این خونه خوش بگذرونه. تو هستی چه بی حال، اون لوسته را پاک بکن با دستمال. بوردار بوردار اون صندلی رو بذار توی حال.
آی بچه آی بچه گلگونا را آب بده تو باغچه ده زود باش که زهره پر کن شیشه ها رو مثل نقره بچه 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 پنده مرد غری پنده پنده بچه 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 پنده مرد غری پنده پنده میخوام با هات خلوت کنم کمی با هات صحبت کنم اون نرد پول و بل بکن صحبت با اهل دل بکن رخ با تمیز بشور ننه برشو به دل جوب بزنه یالا به جنبی حیات و خوب پاک بکنیم تمیز شد خاک بکنیم گلچین و گلچین بازم نامه ها تا بال در حدود 30-40 دفعه اونا رو خوندی چی کار کنم؟ میخوام تمام کارهایی رو که تو آمریکا انجام داده بدونم و از حفظ باشم ببین همه جا رو تمیز کردم ظرفای عتیقمونم از تو صندوق در آوردم و گذاشتمشون تو ویترین دوام نکنی یا بعد از رفتن حمید دوباره میذارمشون تو صندوق حمید اگه بفهمه که من مریضم ناراحت میشه تو بهش نگو من مریضم بس دیگه چی شده؟ چرا دست همه طرف میزنی خسته شدم تو چیت شده احتشام؟ آخه تو داری خودتو میکشی آخرش میاد یا نمیاد این که مهم نیست آره میدونم تو خیلی به هیجان اومدی میترسی باز با اون اختلاف پیدا کنی ولی اون دیگه حالا مرد فهمیده ای شده به محض اینکه دیدیش بغلش کن ماچش کن ببوسش بذار فکر کنه که خیلی دوستش داری بفرمایید خانم ماشین آمده خیلی خوب لطفی بله خانم 16 ساله که نوشو ندیده حالا مثل بچه ها هول و عصبانیه مواظبش باشه چش خانم میدونی؟ بله 16 سال شد این هواپیما یک نفر این حادثه گشتی این دیگه خیلی بد شد اون اگه بفهمه که حمید مرده از قصه دق میکنه راست میگه خیلی براش سخته شما هنوز نمیدونید اون مثل بچه هایی که منتظر عید هستن از خوشحالی روپاش بند نیست از وقتی که تلگراف اومده اون یه لحظه ننشسته کمرش راست شده ولی حالا اگه بفهمه نمیشه بگی حمید از اومدن منصرف شده؟ نه میپرسه از کجا فهمیدی؟ اون وقت بیشتر مشکوک میشه خدایا خودت کمک کن حالا کجا میخواید بری؟ میرم تو خیابون بگردم یه خود فکر بکنم خداحافظ خداحافظ انقدر ناراحتم که دلم نمیخواد اصلا امشب خونه برم نمیدونم به اون پیرزن بیچاره چی بگم آقا میگم برای اینکه فکرمون به کار بیفته بری پیش موسیقارافت یه لبی تر کنی ای بابا تو هم دل خوشی داری لطفی آقا این چه کاری بود شدی دختر نه سالمه یا شکر خدایی مرگم از من فرار میکنی چرا نذاشتین من بمیرم میخوای بمیر ولی خانم چرا زیر ماشین ما؟ نه این حرفو نزن حتما یه کمی ناراحتی داشته بلند شو خانم پاشو بریم تو اون کافتریا یه چای گرم چرا ما رو شکرش بینزی خانم؟ خلاص همون روز من از شرکتش بیرون دیگه هیچ راهی نداشتم هیچ کس رو نمیشناختم برای پیدا کردن کار تمام شهر رو گشتم یه روز غروب که نتونسته بودم دواهای مادرم رو تنبیه کنم اومدم خونه ولی دیدم مادرم مرده اون مرده بود دار آدم خیلی آتیش بگیره
سرنوشت بدترین بلاها رو سر منو بود. انتظارات بیشرمانه رئیس اون مؤسسه از یه طرف، بیماری مادرم از طرف دیگه. من باعث مرگ مادرم شده. اگه تسلیم اون مرد شده بودم، مادرم نجات پیدا میکرد. تسلیم اون پس فطرت شده بودی و مادرت میفهمید از قصه دقون اون وقت باعث مرگش شده بودی. روح مادر دلان سرفرازه که یه همچی دختری رو پرورش داده، اونم دختر به این خوشگلی. تازه اگه گریه نکنه خوشگلتر هم میشه. نگاه کن ببینم، نگاه کن. به به چه صورت. حیف که مادر ندارم، ولی میفسادم خواسته گره. ناراحت نباش عزیزم، آدم گاهی خودشو به خاطر کارایی که انجام داده مقصر میدونه. همونطور که برات گفتم، منم مجبور شدم نوامو تنبیه کنم، از منزل فرار کرد و رفت. حالا که هواپیماش سقوط کرده، منم تا اندازه خودم رو مقصر میدونم. اگه حمید خدا بیامرز میومد و این دختر به این خوشگلی رو میدید، حتما باش عروسی میکرد. ما تو نامه‌ای که از طرف حمید برای مادر بزرگ مینوشتیم، نوشته بودیم که حمید اونجا یه زن ایرونی گرفت. اتفاقا مشخصاتی هم که ما برای زنش درست کرده بودیم مثل این بود. آره جون شما راست میگه. معلومه که راست میگه. خب فعلا فرشته خانم رو ببر به اون هتلی که میگفتی مال یکی از آشناهاته. من براشون یه کاری پیدا میکنم. شما پیدا میکنی؟ من براشون یه کاری پیدا کردم. چه کاری؟ میدونی که خانم بزرگ سالهاست حمید رو ندیده. یه جوانی رو یه هفته اجاره میکنیم که رول حمید رو بازی کنه. این زن و شوهر بعد میبریم خونه. بعد از یه هفته هم به هوای این که اینا باید برگردن آمریکا، پسره رو ردش میکنیم، یه کاری هم برای فرشته خانم درست میکنیم. ولی من نمیتونم این کارو بکنم. چرا میتونی؟ آدم همیشه تو زندگی میتونه کار مثبت انجام بده. ولی اگه بفهمه گولش زدی، من از خجالت میمیرم. نه ترس، اون با من. فرمایشو. سلام علیکم. ببخشین آقا. من سیمکش برقم. تو مغازه که سر خیابونه کار میکنم. سیمای شما اتصالی نداره؟ سیمای خودت اتصالی داره مرد حسابی. منظورم بابا سیمای برق خونه تونه. چرا مردم آزاری میکنی؟ بر فرضم که اتصالی داشته باشه به جنابالی چه مربوطه؟ چند از همسایهاتون تازگی رادیو و یخچال و چیزای دیگهشون سوخته. فکر میکنن از اتصالی خونه شما اینطور شده. اینه که به من گفتن بیام یه نگاهی بکنم. خیلی خوبه، محسن زودتر بگی. بیا تو. قربونشون. ببین داداش، سیمای برق از تو حیات کشته شده. یه سر سیم هستی تو این لوستره، یه سیم هم رفته از یه اتاقای بالا. هیچ اتصال نمی کنه؟ نه، تا حالا که نکرد. سوز زده نداره دیگه. به به، چه ظرفه قشنگی. حتما بدلیه. نه چی؟ بدلی توی که اینجا وایسادی؟ پس این ظرفه حالا 200,000 تومن میارده. 200,000 تومن؟ پس چی؟ اینا نسلن در نسل توی خونه باقی مونده. اصلا عتیقه. عجب. نفهمیدم چی کار میکنی؟ این قفله. کاپ کلیدش کجاست؟ کلید شما چیکار میکنی؟ میخوام ببینم اتصالی برق از این تو نباشه. نداشم این تو اتصالی نکرده، چشمت هم در میش کن. سیم اونوره، یالا برو ببینم. یالا چیه؟ صبر کن ببینم. بچرخ ببینم. بچرخم؟ یه دو دور خودت بچرخ. آخه واسه چی؟ میگم بچرخ. به تو چیه؟ خیلی خب، یه چرخ زدم. انگار بدک نیستی. چی؟ ببینم سن و سالت چقدر؟ به سن و سال من چی کار داری مرد حسابی؟ درست همونی هستی که من میخوام. منو میخوام؟ برای خودم نمیخوام. پس برای کی میخوام؟ برای آقام میخوام. برای آقا؟ آقا حالا میاد. آقا سب کن، سب کن. آقا تشریف بیاری. نری ها وسط دفت داره. آقا زودتر تشریف بیاری پایین. نه کس، من رفتم. کجا؟ وایس میگه کجا داری میری؟ به تو میگم وایسا. ولم که بابا، من کار زندگی دارم. آقا اگه ببینه تا حتما خوشش بیاد. آقا دیگه کیه بی؟ اوناش ما که رفتیم. صبر کن پسر، نترس. خوبه آقا؟ برای چی؟ برای همون کار. باید امتحانش کرد. واسه چی میخوام من امتحان کنم؟ یه خورده رابرو ببینم. رابرو آقا چی دارم؟ یه خود من که مانکن نیستم. امیر رابرو دو قدم رابرو. رابرو رابرو نتر. برو بابا. چه کاره بودم؟
عالی نیست؟ خوبه، خوبه، بدک نیست. صبر کنیم ببینم، شماها دارین راجب چی حرف میزنین؟ ببینم، حاضر یه هفته 2500 تومن کار کنیم. خب، چی کار باید بکنم؟ یه هفته رول نوه منو بازی کنیم. راستش والا بسم قبول کن به نفته. از 2500 تومن بعدم نمیاد. اما چجوری؟ تو دیگه کاری نباشه، باقی کار مشکلی نیست. در ضمن یه زنم برات گرفتیم. چه؟ را بیفت را واسه توضیح من نمیفهمم شما میخواید چه کار سر دیگه خیلی خوردم نمیفهمم نمیفهمم بالاخره میفهمی بفرمید قربان بریم دنبال ما بیا جایی نه ترس بسن من تو رو جایی بعد نمیبرم یالا سلام آفرین دختر خوب داری نامه ها رو میخونی؟ حالا بیا با شوهرت آشنا شو. سلام علیکم. اون ناراحت نشو، ایشون فقط یه شوهر اسمیه. اون اسمیه، من رسمیه. ایشون احمد آقا هستن، از این به بعد ما ایشون رو حمید صدا میکنیم. ایشون هم فرشته خانوم هم که ما از این به بعد همون فرشته خانوم صداشو میکنیم. زنچون نوکرت هم بکنیش. گربوز دستیری بکنیم. خب بشین. مطالبی رو که میگم باید کاملا به خاطر بسپاری حمید. باشه، ده. حمید دیگه که؟ توی دیگه حیفه نو. ما رو باش چی آوردیم شوهرش کنیم؟ از بچگیت شروع میکنیم. بچگیت بس که ناجنس بودی ها، همش دلم بخواست یه جا گیرت بیارم یه سغلمه بزنم تو این پهلو. مای خور شدی ناجنس؟ بچگیت خیلی شیطون بودی. بگو آتیش خواهی؟ چرا زیاد میکنی بابا؟ یه چیزی رو هیچ وقت فراموش نکن، بچگیت خیلی دلمه کلم دوست داشتی. بح، اسمش هم نهیل که عریختش حالم به هم میخوره. انقدر دوست داشتی که شب و روز میخوردی. یه کارت بخوره تو این شیکمه. میزرم داغونه میزرم اوراقت بکنم. بیا این نامه ها رو باید همش رو بخونی. خاله خواه، من باید برم کار دارم. این نامه ها رو میخونم، شبم بقیه رو واسم تری. چطوری زن جون؟ دست تو بکش. ده، باید یه خورده تمرین اشپاسی بکنیم یا نه؟ من تو باز همدیگه رو درک کنیم عیس دلم. هنوز هیچی نشده، زن و شوهر دعواشون شد. اصلا میدونی چیه؟ من با 2500 تومن حاضر نیستم با این زن بد اخلاق بسازم. این کاغذاتون ما رفتیم. صافه. اگه قول بدی کاراتو خوب انجام بدی من 1000 تومنم بهت اضافه میدم. حالا شد یه چیزی. رد کن بیاد. تو آدم سنگ دلی هستی. داری از موقعیت اون پیرمرد سوء استفاده میکنی. اختیار داری زن جان عزیزم. منو سوء استفاده. دستتو بکش. بیا، اینم 1000 تومن، اینم برای لباسه، فردا از همینجا میریم خونه. قربون شما و پولتون، زدسی هست. آه، کجا؟ اون کاغذها رو بگی، اینا رو باید خوب بخونی. گوش کن، پولا رو بر نداری بذاری به چاکا، من پدر صاحب بچه رو در میارم. نه، من بهش اعتماد دارم، جوان با شرف بگی. به من کلک میزنی، نه کس؟ ما به اتیاب داده بودیم بری پولا رو بزنی. چه سمه ما رو خوردی؟ نتونستم ببرم، نشد. چرا؟ من خبرشو دارم کجا خرجش کردی. چی؟ نونوار شدی؟ چطوره؟ به میاد؟ بازم خریدم، اون توه. نفهمیدم، این قرار نبود بری خونه اون یارو رو دید بزن. آه، چرا؟ تو همون خونه این اتفاق افتاد. با عنوان سیمکش رفتم خونشون، ظرفای عتیقه رو دیدم. تو چش صاحب خونه به من افتاد؟ استخدامم کرد که یه هفته رول نوش روز کنم. چه داره؟ بلیت بلیت، بردی پول مولی به هدفته داره. حالا که اینطوره، همین امشب بازکار ظرفای عتیقه رو تموم کنیم. نه، امشب نمیشه. حالا که من تو خونم، میتونیم صرف فرصت این کارو بکنیم. این کلک کمال بچه مدرسه هاست. همین امشب میرم اون دوتا پیریا رو خفه میکنیم، هرچی هست میبریم. همه که بس تو نامرد آدم کاش نیستم. با منه؟ بیزنم دهنه تو خورد بکنم. سعی کی باشی؟ تو پرکی دونه.
بسه دیگه، به زیبت برو کنار توفاده تو هم چاقرو به زیبه حق با عمله، وقتی بتونیم راحت خونه رو بزنیم چرا دنبال دق واسه بگردی؟ ببینم تو همین یکی دو شبه میتونی کارو تموم کنی. آره سلام علیکم، ما اومدی. سلام، چه لباس قشنگی. ببخشینا، نکنه ما اتاق عوضی اومدیم. چطور بگه؟ آخه دیروز یکی دیگه سن ما بود، ولی امروز یه پرنسس تو اتاقه. واقعا که همینطوره، تو باید به وجود همسرت افتخار کنی. مفتخرم خانم. متشکرم. خب بچه ها، باید را بیافتیم، مادر بزرگ منتظره. از اینکه باید به مادر بزرگ دروغ بگم واقعا ناراحت. دروغ که چیزی نیست بابا. اینو باش، ما روزی هزار تاشو میگیم. دلم واسه مادر بزرگ خیلی تنگ شده، بریم دیگه. آره نه، مادر بزرگ منتظره. بیا اینم انگوشتم. مبارکه. پم مال من کو؟ اول لازم، مال تو هم هست. مال ما هم مبارکه، پست نمیدم. خیلی خوب راستی چمدونا کو ها؟ چمدونا تو ماشینه. خیلی خوب را بیافتیم بریم، مادر بزرگ منتظر. بله خانم. بگو ببینم لطفی، برای چی احتشام منو نبرد فرودگاه؟ منم میخوام نفمو هر چی زودتر ببینم. اونجا شلوغ خانم، آقا میترسید که شما ناراحت. خانم جان، خانم جان، خانم خانم جان، سلام عرض میکنم. حمید خان جان با خانم جان شده شما بودم، من با چشمای خودم دیدم. خودم دیدم. دیگه نگو، دیگه نگو قزنفر، میترسم قلبم از خوشحالی وایسه. خوشگل‌تره. متشکرم مادر بزرگ، اجازه بدین دستتونه ببوسم. برای چی گریه میکنی دخترم؟ معذرت میخوام، از خوشحالی نمیتونم خودم رو کنترل کنم. راستی مادر بزرگ، انگار خونمون اصلا عوض نشده، پیانمون هنوز همونجاست، همه چی سر جاشه. بعد از تو به هیچ کس اجازه ندادم بهش دست بزنه. آه گیر آوردم، یه چیز رو از جاش برداشتیم، اون ساعت گذاری که اون بالا بود. خب کجا گذاشتینش؟ آه گذاشتین اون پایین. درست پسرم، صداش تو رو اذیت میکرد، از پشت در اتاقت برداشتم گذاشتمش اون پایین. راستی اتاقم در چاله، اونم هیچ عوض نشده بالا بزرگ. مثل همون وقت هست، میخوای بریم نشونت بدم؟ آره هنوز همونطوریه. بیا نمیرم هم، بذار تو چرا اینجا وایستدی؟ وایستدی دنبال کاره؟ چرا برم دنبال؟ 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 سرک نخوردی هنوزه، در رو وایستم.
فرار کرده. چی میگم؟ خانم بزرگ گفته همچین که حمید خان با سلامتی از آمریکا سالم برگرده اینجا خرج عروسی ما رو تره میده. همین روز عروسی ماست، منم موافقت کردم. بگو ببینم مهریه من چقدره؟ من مهرتو بکنم؟ بله دی الان زن و مرد یکی شدن. گه جانم من بگو ببینم شیربا چقدره؟ برو بابا. بابا خانم بزرگ خودش خرجش میده، ما عروسی رو نزیم بریم ده. نگاه کن، درست مثل روزیه که من از اینجا رفتم. عکسا، پرده ها، همه چیز سر جای خودشه. یادشه. نگاه کن عکس بچه یه ما، نگاه کن تو رو خدا، نگاه کن ببین چه شکلی بودم. تو نگاه کن یادش بخیر، صبح تو شب باش بازی میکردم. دم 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 دم. یادت بیاد مادر بزرگ؟ آره آره، تخت خوابتون رو دیدی؟ من عمدن پلوی هم گذاشتم. آخه پدر بزرگ میگه تو آمریکا زن و شوهر نزدیک هم نمیخوابن. آخه برای یه زن و شوهر جوان مگه یه همچین چیزی ممکنه؟ میخواست تخت خواباتون رو از هم جدا بذاره ولی من نذاشتم. خوب کردی مادر بزرگ، ما دوتا اصلا روی یه تخت میخوابیم، مگه نه زن جان عزیزم؟ بله. چقدر هم دیگر رو دوست دارن. خیلی. فکر نمی کنی اینا احتیاج به استراحت دارن؟ آخه راه دوری رو طی کردن. چرا، راست میگی. شاید هم فرشته بخواد لباسش رو عوض کنه. خب بچه ها موقع شام هم دیگر رو میبینیم. بریم بریم لطفی. دیدین بچه های من چقدر ماه هست؟ بله بله. خوشگل نیستن؟ چرا خانو؟ مخصوصا فرشته خانو. تو بریم عزیزم، بریم. آره بریم. فعلا خداحافظ. خداحافظ. احمد، یعنی همین یک کمک رو لباس شعباز کنه. من خودم کمکت کنم. بایستا؟ نه. بذار خودم کمکت کنم. آی که به ناموس من؟ نفهمیدم حالا دیگه ناموس. برو بیرون. آخه بذار منم کمک کنم. بیرون. حرومت باشه. سهده باد خودم. هیچ آرتیستی نمیتونست به این خوبی رولشو بازی کنه. همچی پیر زنه رو گول زدم که با بزرگ حیرون مونده بود. تو خط حاجیت بودی، اگه دلم میخواست میتونستم مثل ابر بهار گریه کنم. پیر زنه هم بدبخت باور کرده بود. واقعا که آدم پستی هستی. چطور شد همسر عزیزم؟ اون پیرزن کسیه که تو مسخرش کنی؟ یعنی احساسات اون برا تو ارزش نداری؟ بابا احساسات چی؟ آب چی؟ پول کجا؟ دیگه نمیخوام راجع به این موضوع با من حرف بزنی. مسئله خوابیدنمون چی میشه؟ چی میخوای بشه؟ مادر بزرگ فکر میکنه ما باید پیش هم بخوابیم. خب من بدبخت بیچاره ناچارم تحمل کنم. من اگه سرمو ببرن حاضر نیستم با تو توی یه اتاق بخوابم. اینو به خود مادر بزرگ بگو، همسر عزیزم. میدونم که تو دلمه کلم خیلی دوست داری. من تنها چیزی که دلم به همه تو دلمه کلمه. برای حمید هرچی میتونی بیشتر بریز. میدونم وقتی دلمه کلم باشه دیگه لب به هیچ غذایی نمیزنه. بله همچین دلمه بود و سنش گذاشتم بازم میگه بزرگ. مثلا بخاری چی دلمه؟ بله بس دلمه. خواب از آمریکا برام تعریف کن پسرم. آمریکا محدود است، از طرف شمال به کجا محدوده؟ رشت لوت گرفت عزیزم، لوت. بله خانم. یه خورده آب خوردن بهش بده. حالا پپسی بهش بیرم. خواب داشتی از آمریکا حرف میزدی. آره آره، خیلی دیدنیه مادر بزرگ. امارات هایی داره که هر کدوم 300 طبقه. 300 طبقه؟ منظورش 300 متر مادر بزرگ. آره آره درسته درسته، یه پل هوایی کشیدن که چندین فرسخ فقط طول بره. شنیدی احتشام؟ چطوری پل رو هوا کشید؟ خب مثل اینکه سیر شده این بچه ها. بریم بیرون. بریم. چی میگی؟ حمید هنوز از دلمه سیر نشده. نه نه خودم که دارم میسرکم. گلی میگم بیا یه چیزی بهت بگم که خیلی مهمه. آلو تو این پول هوایی که میگم منظورش این چیه؟ آپولو که میدونی چیه؟ او بله، ما خودم با پولو بزرگ شدم. آپولو همینطور که میره بالا تو اون بالا داشته با. اون آپولو هم میگه آپولو وقتی که رفت بالا بالاخره باید بشینه رو ماه اینجوری. بجنه دوشی بونه دی برو فکر داش. بیا پسرم، من
من سال هاست اینو مثل جونم حفظ کردم، از پدرت مونده. وقتی اون مرد تو خیلی کوچک بودی، چیزی ازش یادت نمیاد. آره درسته، ولی من همیشه خوابشو میدیدم مادر بزرگ، چه قد بلندی داشت. خب دیگه عزیزم، حالا موقع خوابته. خواب؟ مگه امشب کسی میخوابه؟ من سال هاست که آرزوی همچین شبی رو داشتم. ولی دکتر گفته شما باید شبا زود بخوابید. شما امروز کاملا خسته شدین، بهتر نیست استراحت کنی؟ آره راست میگه مادر بزرگ، ما همین یه شب که پیش تو نیستیم، فردا شب، پس فردا شب، شبای بعد. بیا امشب خودم میخوام بخوابم. سیزده سال تو هر شب من خوابوندی، حالا امشب نوبت منه. نه مادر بزرگ، نه. عزیزم تو خیلی بهتر از اینی که من تصورشو میکردم. ممنونم مادر بزرگ. آخه من از تو ممنونم پسرم، من از تو ممنونم. حالا چشماتو هم بزن. یه پسری بود که تو این دنیای بزرگ هیچ کس رو نداشت. هر شب دختر شاه پریون میومد به خانهش، تا اینکه یه شب خود دختر شاه پریون اومد پیشش و همه آرزوهاشو برآورده کرد. یادت این قصه رو برام تعریف میکردی؟ آره عزیزم. حالا بخوام تا دختر شاه پریون بیاد بخوام. شب بخیر. داری لاخ میشی؟ کی گفت بیای اینجا؟ مادر بزرگ، ولی قرار ما چیز دیگه ای بود. چی میگی بابا؟ قرار بر این شد که من و تو مثل یه زن و شوهر مهربون تو این رخت خواب دو نفری لالا کنیم. حالا اگه اعتراضی داری میتونی پیر زنه رو صداش کنی و بهش بگی. باز راجب مادر بزرگ اینطور حرف زدی؟ خیلی خواب، بذار ببینم ساعت طلام چند میارزه. ملاحظه میفرمایید، اقلن هزار چوغ میارزه. خدا رحمتت کنه پدر جان عزیز، الهی نور به قبرت بباره، اونم نور 220 ولت. خیلی سنگ داری، چی کار داری میکنی؟ هیچی، دارم لاخ میشم. چی؟ ای وال دست خوش، پر میخوای با لباس بخوابم؟ اصلا جای تو اینجا نیست، بیا برو بیرون. چی داری میگی عزیز دلم؟ به من دست نزن، بگر من داد میزنم. بزن عزیزم، هر کی دلت میخواد داد بزن. میخوای منم داد بزنم؟ آی! یواشتر، میخوای مادر بزرگ بفهمی؟ بزن یه ماچیت کنم، فقط یه ماچیت کچولو. آی! داد نزن، میخوای اون زن بیچاره رو عذاب بدی؟ پر هیچی نگو، خواه؟ چه بود خوبی میدی با خواه؟ حالا که تو از این اتاق نمیری، این من میرم. آی! خدایا چی کار کنم؟ خوش بکنم. خواهشت را میپذیرم زن جان عزیزم. باشه بابا، من میرم تو سالن میخوابم، یه شب و بعد میگذرونم، اشکالی نداره. این یه ماچو بذار زیر سرت تا صبح باش بساز. مثلا
بله مادر بزرگ، شما چطور این وقت شب؟ از اون ظرفا خوشت میاد؟ بله، ظرفای قشنگه. مال توه، همش. هر وقت که بخوای میتونی برش. نه مادر بزرگ، من میخوام چیکار؟ چرا عزیزم، اینا نسل به نسل خانواده ما گشته. من و پدر بزرگت دیگه پیر شدیم، هرچی هست متعلق به توه. خیلی ممنونم مادر بزرگ. شب بخیر پسرم. اصلا نتونستم بخواب. من سرمو که گذاشتم زمین تا خود صبح خوابم برد. تازه داره اینجا خوشم میاد، نهار مفت، شام مفت، جای راحت، پول دستی، دیگه چی میخوام ها؟ میدونی فقط باز پیر زنه رو گول بزنم. من بگم مادر بزرگ عزیزم، اون بگه نبی عزیزم، من سالها بود آرزوی همچین شبی رو داشتم، آرزوی همچین بعد از ظهری رو داشتم، آرزوی همچین رو... بله بفرمی. صبح بخیر زن و شوهر عزیز. صبح بخیر آقا لطفی. خواب ببینم دیشب خوش گذشت؟ تو نمیری مرگ. راست میگی؟ آره تعریف کن ببینم. بیا بیا مرگ من باقی جو بیرم. بابا عجب کلنگی هستی تو. جو بیا دارم گوش بدم. خجالت نمی‌کشی؟ یه موضوع رو بگم. چرد بابا بودم از گوشی چیکار کردی؟ این ترشون بهت بگم که ایشون دیشب بیرون خوابیدن. چی؟ دیشب بیرون خوابیدی؟ علا چی میگه بابا؟ بله، اینم پتو لباسشو که الان از تو سالن آورده. ببینم پس بی خودی پوز میدادی؟ نه میدونی این چیزه بی بوده بی ارزه فرزنده رو آن نباتی. حیف من که همچین زنی به این خوشگلی برای تو پیدا کردم. ای من دیشب توی اتاق خوابیده بودم، تو رو از این اتاق پرت میکردم بیرون. منو؟ آره تو رو. ولی الان چانده که صبح بخیر خانم جان. صبح بخیر غضنفر. خانم جان اگه اجازه بفرمایید امروز میخوام این درخت از ته ببرم. چرا غضنفر؟ مگه هر چیز پیر شد آدم نابودش میکنه؟ خانم جان این ده پیر نیست، این مرده. هنوز نمرده ولی دیگه چیزی هم از عمرش باقی نمونده. همین روزا قطعش میکنه. مادر بزرگ امشب میخوام همه تو دعوت کنم به یک کاباره. موافقم پسرم. حالت خوبه مادر بزرگ؟ الهی قربونت برم. بیا بریم صابونه بخوریم حمید جون. بیا مادر بزرگ یاد چقدر میرفتم بالا این درخت با سر توت میتکوندم. آره یه دفعه هم نزدیک بود از اون بالا بیافتی پایی. خب اون شاخه شیکست. این سالونه، این هم پله هاست. بالا پله ها چهار تا اتاقه که پر از اساسی هست. اینجا هم ویترین ظرفای عتیق هست. گفتی امشب هیچ کس تو خونه نمیمونه؟ نه من به هوای کاباره میبرمشون بیرون. فقط یک کنفر و نوکر هستن که تای باقم. تا چه ساعتی بیرون نگرشون میده؟ تا ساعت دوسته. ما ده و نیم از اینجا حرکت میکنیم. نیم ساعتم تو داری تا قبل از دوازده کار تموم میکنم. بخیرم به سلامتی موفقیت امشب. به سلامتی. چی کار میکنی؟ مشروب برای تو مضره. اگه در یک چنین شبی به سلامتی بچه ها مشروبی نخورم پس کی میخوای بخوری؟ ای دکتر دیگه حرفشم نزن. دکتر من
این پسر مهربون منه. همه بخوریم به سلامتی خودش و زن قشنگش. به سلامتی. مرسی. اجازه میدیم با خانمتون برخصم؟ بفرمایید، خواهش میکنم. خانم؟ چی میگی حمید؟ مردم دارن نگامون میکنن. خب نگامون کنم مادر بزرگ، مگه ما نباید با هم برخصیم؟ آخه برای من خوب نیست، خجالت میکشم. خجالت چیه مادر بزرگ؟ بلند شی. خیلی خوب، خیلی خوب. قیافم چطوره دخترم؟ عالی مادر بزرگ، شما خوشگلترین خانم دنیا هستید. بلنشین برخصید. بلنشین مادر بزرگ، خواهش. چشم، چشم. چیکار کنم؟ بفرم. هیچ وقت سنم اینقدر خوشحال ندیده بودم. آفرین پسرم. ببینم شما رقص بلد نیستی؟ ابو چرا خیلی؟ تو از پیرام دست برده میداری؟ ببین داشت، زن درست عین این شرابه، هم نوش خوبه، هم کنه. میخوایی برات حرف بزنم؟ خیلی پر حرفی کردم. نه، حرف چی دلت میخواد؟ خب، دیگه چیز مهمی ندارم که بگم. فقط اینو بدون که تو خونه دل منو روشن کردی. خدا رو شکر میکنم که ناامید نشدم. اگه غیر از این حتما دیق میکردم. بله خانم. حالا که پسرم دلش میخواد بریم تو خونه جشن بگیریم، خواه کنیم برو یه طوری راضی کن. ببریم.
هست، پایان هر شام سیه روز سفیدی هست، همیشه تون را میدی باز هم امیدی هست، پایان هر شام سیه روز سفیدی هست. واسم باستا را کیسه کردن اونا، همون دارا دسته یه بی دست و با حریفه یه برز بلم به خدا، میترسن ازم همه نالوتی ها. کم کم میخونه به من این خوشی ساخته، یارو ناکس باخته، تو این دور زبونه سیاهانه دیمونه. عاشق ناز و عداشم سش و عبروی سیاشم، دل و دوزیده ده دستم به خدا من بپداشم، مال دنیا رو نمیخوام دیگه، ندارم آرزو تو کارم، عشقی نیستش تقدیر، تو سایی که بالاست همیشه به فکر ماست، تو سایی که بالاست همیشه به فکر ماست. گوش کنیم بچه های من، امشب میخوام مشروب مخصوصی بهتون بدم که مطمئنم تا به حال نخوردین. گلی بیا ببینم، این مشروب از ابتکارات خودمه، هیچ کسم جز من بلد نیست درست کنه. اول عروس قشنگم، بگیر دخترم. متشکرم مادر بزرگ. اینم مال تو پسرم. طرز ساختن این مشروب به زنت یاد میدم. بله. تو نوشته بودی که همسرت پیانو قشنگ میزنه. تو یادم نوشته بودی که توی یه مسابقه هم اول شده، درسته؟ بله ولی خب پس بگو امشب برای ما بزنه، این آقایونم همراهیش میکنن. بیا گلی. چیزی بلدی بزنه؟ من اصلا دستم به پیانو نخوردم. حالا چیکار کنیم؟ بفرمایید. متشکرم. چرا معطلی عزیزم؟ زود باش. چشم. آخه خیلی وقت تمرین نکردم. ببینم چی شد؟ چیکار کردی عزیزم؟ دستت چی شد دخترم؟ چیز مهم نیست، نفس خوب دستم فوری مهم نیست، دیوان دستش دست دارم الان میبرم پرسیم. همش تقصیر من بود، همش تقصیر من بود. از همه تو بود سرکر آمه بخیر. بایو گریده، من طاقت این همه خوشبختی رو ندارم. چیزی نیست، خواب اتفاقه دیگه، ایبی ندارم، نمیخواد خودت رو ملامت کنی. خیلی درد میکنه؟ نه، فقط یک کمی نیست. میخوام ازت معذرت بخوام. برای چی؟ برای اینکه در باره تو طور دیگه ای فکر میکردم. ناراحت شدی؟ نه، شاید هم حق داشتی طور دیگه ای فکر کنی. به هر حال الان دیگه ناراحت نیستم. متشکرم. حالا میفهمم که در باره تو اشتباه نکردم. تو جوون پاک و مهربون نیستی، بی خود سعی میکنی خودتو بد نشون بدی. تو این حرف رو میزنی، شاید عوضی منو شناخته باشی. نه، قلبم هیچ وقت منو فریب ندادی. تو یه انسانی با حقیقت. کدوم انسان؟ کدوم حقیقت؟ اصلا تو از زندگی من چی میدونی؟ خبر داری یه لحظه انسانیت ممکنه به قیمت جون من تموم بشه؟ با وجود این نمیخوام اون زن رو تو زندگیش ناامید کرده باشه. همین نشون میده که تو هنوز تو بدیای زندگی غرق نشدی. کجا؟ میرم جای دیشبی بخوام. ولی اگه بخوای میتونی اینجا بمونی، من رو زمین میخوام. نه، متشکرم. شب بخیر. Thank you.
خبر خوشی برات دارم. چه خبری؟ فردا از اینجا میرم. خبر خوشت همین بود؟ آره، دیگه از دستم راحت میشی. آخه اینطوری یه دفعه خیلی سخته. دیگه از این جور بازی کردن خسته شدم. نوه دروغی، شوهر قلبی، دیگه بسته. فردا از اینجا میرم. مگه تنها اومدی که میخوای تنها بری؟ خیلی خوب، با هم بریم. ببینم، نمیشه تا آخر هفته صبر کنی؟ آخه چرا؟ هر چه به خاطر این زن انجام بدیم دادیم. حالا دیگه به خاطر اون نیست احمد، حالا به خاطر من. نمیدونی چه کشیدم تا تونستم خودم رو به زندگی این چند روز عادت بدم. حالا احتیاج به کمی وقت دارم تا بتونم به دوریش عادت بکنم. اومدم تو این خونه از زنده بودن خوشم اومد، ولی حالا نمیدونم چی کار بکنم، کجا برم. یه وقتی یه دختر بیچاره ای را از مرگ نجات داده، اونو به دنیای زیبای بزرگی بردن، تمام اون چیزایی را که تا اون وقت آرزو داشت یه دفعه بهش دادن، خونه یه قشنگ، خونه وادی، شادی یه زن تازه عروس. البته اون زن قرار بود فقط تو اون خونه بازیگر باشه، ولی نتونست. اون چی که قرار بود براش صحنه نمایش باشه زندگی واقعی شد. وقتی شوهر ساختگیش اونو میبوسید تپش قلبش زیادتر میشد، و وقتی دست اونو تو دستش میگرفت برای خوشایند کسی دیگه ای نبود. من یه دفعه اونو از پورایه های شیرینش بیرون آوردن و گفتن بازی تموم شد. بله، بازی تموم شد. من از این زدی بندهی که به دست توپم افتاده خسته شدم. باید از اینکه بری. خیلی خوب میری. تو اونقدر خودخواهی که به زندگی خودت فکر میکنی، هیچ کس دیگه برات اهمیتی نداره. منم خودم یه چیزایی بو برده بوده. شما مشکوک بودی؟ بله، از همون شب. خانم اومد. ها؟ فرشته اینجا ببینم. بگو ببینم، شما این چند روزه چیزی رو از من پنهان نکردین؟ من؟ هر دوتون. مادر بزرگ، چرا منو گول زدین؟ چرا دروغ گفتین؟ ولی چرا حقیقت رو به من نگفتین؟ شما رو به خدا، بدگمانی نیست، ولی من به عنوان یه مادر بزرگ باید بدونم بین شما دوتا چه اختلافایی هست. اختلاف؟ دیگه نمیخواد از من پنهان کنی. من خودم همه چیز رو فهمیدم. دیشب گلی دیده بود که حمید با یه پتو اومده پایین و تو رو تا خوابیده. شما دوتا چرا از هم جدا میخوابید؟ مگه همدیگر رو دوست نداری؟ موضوع جدا خوابیدن ما، شما فقط همینو فهمیدین. این کجاش خنده داره؟ هیچ جاش. آخه شما با لحنی با من حرف میزنین که انگار روز وحشتناکی رو کشف کردین. این وحشتناک نیست که یک زن و شوهر جوون شبا هر کدوم توی اتاق بخوابن؟ مادر بزرگ، علتش اینه که همین دست دست پشه ها فرار میکنه. چه جور زن و شوهریه که پشه میونشون جدایی میندازه؟ آخه یکی دوتا که نیستن. راستی ببینم، تو حمید واقعا دوست داری؟ بله، خیلی دوستش دارم. خودم هم نفهمیدم چطور شد، ولی یه وقت متوجه شدم که اون از جونم بیشتر دوست دارم. سلام. داشت مثل بچگیش میرفت سر درخت توت گرفتم آوردمش. حمید، مادر بزرگ فهمیده؟ چی رو؟ جدا خوابیدن ما رو. بیا جلو ماچش کن. یالا چشم، برو جلو که شانس آوردی. برو ویلو میرم. خیلی خواب.
اینجوری؟ اینجوری آدم مادرش ماش میکنه. بره کنار یاد اصلا نکرده، خودم بلده. داری ماچش میکنی دندونشو بکشی؟ بیاین بچه ها، نذارین پشه ها باعث جداییتون بشن. من پشه ها نمیذارم. بذارین من ببینم که تا نیم ساعت دیگه اینجا باش. بسیار. کجا پسرم؟ من تا یه ساعت دیگه برمیگردم. یکی از رفقای کجا؟ ببینم اگه زن منم بیاد. نه تو برو. نگفتی تا ساعت دو از تو کامر سرگرمشو میکنی؟ چرا؟ ولی گفتم که نتونستم. چطور نتونستی؟ هرچی سعی کردم نموندم. گفتم باید بریم خونه. من امشب باز کار تموم بشه. به بقیه اساسی هم من کاری ندارم. ما نصف شب میاییم اونجا، تو ظرفای عتیقه رو ور میداری یا با ما فرار میکنی؟ من نمیتونم. چرا نمیتونی؟ همون پیرزن بفهمه من این کارو کردم. شما نمیفهمی من چی میگم. اون تموم دلخوشش اینه که خیال میکنه من نوشم. اگه بویی از این جریان ببره از غصه دق میکنه. اگه میخوای اون پیرزن بویی نبره هر کاری گفتم بکن. والا به اون پیریه میگیم نوه قلابی یه دوز سابقه داره. که به این هوا اومده خون و زندگی تو بچپه. ما امشب ساعت دوازده میه. اتفاقی افتادی؟ به چی فکر میکنی؟ نمیدونم، فقط دلم میخواد بری بگیری بخوابی. ممکنه؟ تو الان احتیاج به حرف زدن داری؟ بگو، من شنونده خوبی هستم، حرف بزن. چطوری میتونم حالیت کنم؟ کی بگم که بفهمی؟ نمیدونی چقدر لذت داری؟ که آدم برای یکی بتونه درد دل بکنه، مخصوصا برای کسی که آدمو دوست داشته باشه. دوستی؟ دوست داشتم؟ چی داری میگی؟ به نظر من برای خوشبخت بودن کافیه که آدم فقط دوست داشته باشه. درسته، ولی چه کسی رو دوست داشته باشه؟ اینو فکر کردی؟ آره، کاملا فکر کردم. تو هم به خودت فکر کن، زندگی خیلی شیرین، مخصوصا وقتی دو نفر همدیگر رو دوست داشته باشن. ولی تو سعی میکنی این فکر رو از خودت دور بکنی. احمد، بذار محبت وجودت رو گرم کنی، بذار مفهوم واقعی زندگی رو بهت نشون بده، بذار خوشبخت بشی. خیلی خوب، حالا خواهش میکنم بخواب. اگه واقعا میخوای من راحت بشم بگو بخواب. باشه، هرچی تو. آره وا گذاشته. کارشو خوب میدونه. همه خوابم. آره همه خوابم. شما بهتره بریم بگیریم بخوابیم. چی؟ ظرفای عتیقه کو؟ ظرفای عتیقه سر جشه. منم نمیذارم کسی بهش دست بزنه. بوله کنه میرم. میخوای با ما کنک بزنی جا سر خواهد تنها بخواه. آره خیلی هرسی کنه یه سر کنه. بوله کنه. بریم بیرم. بوله بیا گیر بیا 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 بی
پسر سر هممون رو کلا گذاشت. اون نمیتونه از دست ما فرار کنه. چطوره جریانو به پیرزنه خبر بده؟ نه، ما باید صبر کنیم تا عتیقا رو از خونه بیاره بیرون. اصلا هم همگی به نوبت کشیک میدیم. بالاخره با ظرفا با هم میفته تو چنگ ما. گفتی اونا دوست بودن؟ نمیدونم، نمیدونم کیا بودن. هرچی بودی که گذشت. ولی خوب بود صدا میکردی. امکان داشت اونا تو رو بکشه. خیلی خوب، حالا که نکشتن. اصلا بهتر دیگه صحبت شام نکنیم. چرا با من اینطوری حرف میزنی؟ مگه من به تو چی گفتم؟ مذارت. من به تو افتخار میکنم. برای اینکه تو جونتو به خاطر اینا به خطر انداختی. تو همونی هستی که من فکر میکردم. من تو رو دوست دارم احمد، میپرستم. بسته دیگه. میدونی اونا کیا بودن؟ همون دوستا. اونا رفیقای من بودن، هم دست من بودن. منم مثل اونا یه دوستم، میفهمی؟ یه دوست. من از طرف اون اومده بودم تو این خونه که ظرفای عتیقه رو بدوستم. نه، تو داری دروغ میگی. برای کی دروغ بگم؟ من یه آدم رزلی هستم که تو زندگیم به هر کار پستی دست زدم. دزدی، مال مردم خوری، آدم فریبی، خلاصه همه کاری کردم. حتی جلو چشای من جنایت کردن و من موشه هم نزدم. من مثل یک کرم تو این اجتماع لولیدم و زندگی کردم. حالا با این همه ننگ میتونی منو دوست داشته باشی؟ من لایق این هستم که کسی منو دوست داشته باشه؟ آره، تو برای من بهترین مرد این دنیا. هیچ کدوم این چیزایی که گفتی من نه باور میکنم نه میخوام باور بکنم. تمام این حرف و دروغه. تو برای من خیلی عزیز. نه، نه دیگه همین چی تموم شد. فردا اینجا میریم. هر کدوم میریم دنبال سرنوشت خودم. چی بدم؟ بهش بگو برای من یه تلگراف از آمریکا اومده، مجبورم برم. چاره ای ندارم. به من بگید این که من شنیدم دروغه. تو حالا نمیخوای بری؟ اینطور نیست؟ اقلا یه روز دیگه. متاسفم مادر بزرگ، من ناچارم برم. اونجا منتظرم هستن. من تازه قباله خونه رو آوردم که این خونه رو به اسم تو بکنم. خیلی متشکرم مادر بزرگ. من اینقدر تو این خونه از شماها محبت دیدم که از یه دنیا برام با ارزش داره. ولی من هنوز تو رو سیر ندیدم. ما زود پیش شما برمیگردیم. تو قلب نها میشه. ما زود برمیگردیم مادر بزرگ. این دفعه زود میاد. بله مادر بزرگ، دلم راضی نمیشه شما ها از اینجا برید. مطمئن باشین ما بازم بر میگردیم. نمیدونم از تو چطوری تشکر کنم. تو واقعا این مدتونو خوشحال کردی پسر جون. بیا اینم بقیه پولی که قرار بود بده. سر کن پدر بزرگ، این اون پولیه که به من دادی. یه خودش خرج کردم. بگیر. من تو این خونه یه دنیا محبت و صفا دیدم. این برام از یه عالم پول ارزش‌تر. این پولا مال توه پسرم، حق توه. نه پدر بزرگ، من نمیخوام تنها کار با ارزشی رو که تو زندگیم انجام دادم با پول عوض کنم. من از صمیم قلب این کار انجام دادم. متاسفم که میخوای بری. منم متاسفم، ولی چاره چیه؟ بالاخره باید رفت. نباید بفهمه ما تعقیبش میکنیم. میدونم، بذار بیبریم.
ببخشید آقا، یه نفر اومده دم در با شما کار داره. اسمش چیه؟ نگفت. برو بپرس. شاید منو نشناختی. حمید؟ بله، حمید. ولی هواپیمای تو که سقوط کرد. درسته. بابا تو هم خیلی خوشحال شدی که لکه ننگ فامیل از بین رفت. اما حسابی بد آوردی پیر و مرد. از اون سقوط؟ نه، دروغ نبود. منتها کسی که مثل ما زندگی میکنه نمیتونه با اسم و قیافه اصلی خودش، اونم درست سر ساعتی که همه فهمیدن، به مسافرت بره. آخه پلیس خیلی حافظش جمعه. بس برای چی اومد اینجا؟ بعد پرسیدم پیرزن مرده یا نه. خفه شو! خودت خفه شو! من دیگه اون بچه ده دوازده ساله نیستم که بخوای تو سرم بزنی. اگه صداتو بلند کنی دندوناتو خورد میکنم. چی میخوای از من؟ آره، این شد یه حرفی. من اومدم حقمو بگیرم. حق تو؟ آره. تو رو فکر کردی باعث تمام در به دریا و بدبختی های من تو بودی؟ من خیلی سعی کردم تو برای کج منحرف بسته دیگه بره. روز خونی رو بذار کنار، من احتیاج به پول دارم. میفهمی پول؟ باید از اول میفهمیدم. چقدر میخواد؟ پلیس بین المللی در تعقیب منه. من باید برم یه گوشه از دنیا بی دخواست زندگی کنم. برای این کار احتیاج به پول دارم. گفتم چقدر میخواد؟ من دلار. من این پول از کجا بیارم؟ من چه میدونم؟ اصلا این خونه به چه درد شما میخوره؟ شما دیگه عمر خودتون رو کردین. بفروشین پولش بدین به من. بریم تو کوچه زندگی کنیم. به من مربوط نیست. ولی من این همه پولو نمیتونم بهت بدم. خیلی خوب، یه نفر دیگه هست که بهم بده. اما تو نباید با مادر بزرگ روبرو بشی. بلکن دستمو. خیال کردی بازم میتونی به من دستور بدی؟ خواهش میکنم. اون جور دیگه ای تو رو شناخته. چطوری بگم، اصولا یه نفر دیگه رو جای تو میشناسه. اگه بفهمه حتما از قصه دق میکنه. زیادی عمر کرده. کجاست؟ صاحب کن. بسیار. هر طور شده برات فراهم میکنم، ولی باید به این مهلت بدیم. 48 ساعت. پس فردا همین وقت میام اینجا. نه، خودم برات بیارم. محل اقامتت کجا؟ دیدم یکی از در رفت بیرون. خب کی بود؟ حمید بود. حمید؟ مگه اون نمرده؟ نه پسرم، تو هواپیمایی که سقوط کرده نبوده. مادر بزرگ اونو دید؟ نه، ولی تهدید کرده اگه 48 ساعته 400 هزار تومن بهش ندن میاد از مادر بزرگ میگیره. منم ندارم. اون حالا کجا رفت؟ هتل کانتینانتال. من میرم یه سری بهش بزنم. پدر. واکن، قریبه نیم. چی میخوای؟ از طرف پدر بزرگ اومدم، در واکن. اونو آورده این؟ بکر. پول مول خبری نیست. اون پیرمرد نمیتونه همچی پولی تهیه کنه. تو هم باید قیدشو بزنی. گوش کن پسر. من از اون سر دنیا نیومدم اینجا که تو برام تکلیف معلوم کنی. اصلا تو کی هستی؟ به تو چه ربطی داره؟ فعلا به منم ربط بده کرده، چون چند روز من دارم رول تو رو بازی میکنم. پس تو میخوای پول رو بالا بکشی؟ هم پولی در کار نی، نه برای من نه برای تو. ای این دفعه بیای سراغ پول، سر کارت با منه. من از تهدید تو نمیترسم. تو آمریکا به من میگن حمید بیمخ. تو ایرانم به من میگن احمد بیکله. انقدر میزنمت که تا خود آمریکا بدون. تو میزنی؟ آره من میزنم. حالا فهمیدی با چه کسی طرفی؟ جرأت داری پاتو بذار اونجا. اگه منو تیکه تیکه بکنی بازم میام اونجا. من به این پول احتیاج دارم. من با اون پیرو من 48 ساعت مهلت داده بودم. حالا که همچی شد اصلی میام اونجا. تو فقط یه را داری که مانه اومدن من به اونجا بشی. اونم اینه که منو بکشی. من سرکاش نیستم.
لعبا میکرم. فهمیدم، بیا. اون تا پولو نگیره نمیره. منم جز این ظرفای عتیقه چیزی ندارم. نمیخوام اون با مادر بزرگ روبرو بشه. از تو خواهش میکنم قبل از اینکه پاش اینجا برسه این ظرفا رو یا بفروش پولشو بهش بده یا همینطوری بهش بده خودش بفروشه. ولی بهتره شما خودتون ببرین پیشش. خواهش میکنم این کارو برای من بکن. چون نمیخوام با اون روبرو بشم. ولی مادر بزرگ میفهمی که ظرفا اینجا نیست. لطفی رو فرستادم بالا سرگرمش کن. خودم هم میرم بالا. بالاخره یه چیزی بهش میگم. بیا این ظرفا رو بذار تو چمدون. اینم سویچ ماشین. سعی کن به اینجا برنگرده. عجله کن. تو گفتی تا دو ساعته دیگه میاد اینجا. حتما باز داره میگه درشو باید سیغا هم باید تو اون چمدون باشه. سماشی احمد پدر بزرگ چی میگی؟ اون رفت همه ما رو گول زد فرار کرد. چطور شده؟ اون بالاخره کار خودشو کرد. اون با همدستاش ظرفا عتیقه رو بردن. همدستاش که من ظرفا رو خودم بهش داده بودم. دستشونش در خطره. تعقیبش کردن همونا. به پلیس اطلاع بدین. یه ماشین شبونه تابی رنگ تعقیبش کرده. عجله کنین. زود باشین. تاکسی مگه ممکنه به مرکز اطلاع بدین پلیس رو در جریان بذارین؟ چشم کنم. مرکز من در تعقیب یه دزار هم به پلیس خبر بدین. شما کجا هستی؟ پسرک بالای منزلی. خیلی خوب، الان به پلیس اطلاع میدم. الو، مرکز پلیس، یکی از تاکسی های ما در تعقیب یه عده سارقه. میدونین تاکسی الان در کجای شهره؟ به سرک؟ بدین کجا هست؟ مرکز ما الان در خیابان مهدوی هست. الو مرکز پلیس، تاکسی ما به دنبال دو اتومبیل دیگه وارد خیابان مهدوی شد. ما الان در خیابان انتصاریه شمالی هستیم. اونا رفتن به خیابان انتصاریه شمالی. الان تو؟ الان هر سه تا ماشین وارد خیابان انتصاریه شمالی شدن. حالا فاصلتون با اونا خیلی کمه. تونتر برو، اونا رو گم میکنی. بده من
یالا داریو خود تو ماشین برمیزش تو ماشین چمدون اکبر چمدون مال شما ساقا بله قربان همه علاس هم گرفتن محتویاتش صحیح سالمه آره فکر کنم سالم باشه یالا رابیو رابیو هیچی فقط میدونم که تو پاکتر از اون هستی که من فکر میکردم دوست دارم دیگه نمیخوام از تو جدا بشم میخوام تا آخر عمر کنار تو زندگی کنم بری؟ نه حالا هیچی نگو اگرم نمیتونی محبت منو قبول کنی الان بهم نگو منو از این خواب طلایی بیدار نکن تو رنج کشیدن بعد از اون که منو ترک کردی خیلی فرصت دارم من هیچ وقت رو ترک نمیکنم اگه لایق تو باشم برای همیشه کنار تو میمونم ولی هیچ فکر کردی که آدمی مثل من ارزش این همه لطف و محبت تو رو داشته باشه من تو رو میپرستم احمد اصلا یادم رفته بود برای چی اومدم تو برو منزل من باید برم حمیدو ببینم از کار دیدن اونه من تو خونه منتظرتم عوضی گرفتم باش ببخشید سب کنید یه جو صاحب این گذران برای میشنسید؟ نه قربان عرض کردم که بنده عوضی اومدم خیلی خوب میتونید برید قربون شما سر کنین آقا شما نباید با مادر بزرگ رو برو بشین برو کنار به من دستور نده من دستور نمیدم دارم خواهش میکنم شما با یک کلمه مادر بزرگتون از بین میبرین باعث مرگش میشین بهتا شاید زودتر به نتیجه برسم تو آدم رسل و پستی هستی من نمیذارم بری پیش اون از چرای من رد کن و ایلا کاری میکنم که دیگه تا آخر عمر توسط کنی به کار مردم دخالت کنی تو نباید بری پیشم فرشته چی شده دخترم چی عزیزم چرا از مهمونم اینطور پذیرایی میکنی شاید آقا با من کار دارم نه مادر بزرگ اون با شما کاری نداره مگه اینطور نیست خودش من این همه را نیومدم که دست خالی برگردم دروغه مادر بزرگ دروغه به حرفش گوش نکن مگه دیوونه شدی دخترم آقا شما باید اونو ببخشید فرشته ما رو تنها بذار برو تو اتاقت و تا صدات نکردم بر نگرد فهمیدی؟ خب مثل اینکه موضوع مهمی در میونه نمیخواین بشینید؟ نه متشکرم گفتین از راه دوری اومدین از کجا؟ از آمریکا نوه منم چند روز قبل از آمریکا اومد اونو میشناسی؟ خیلی بهتر از خود شما ممکنه آخه من سالها ازش دور بودم وقتی اون از اینجا رفت بگو وقتی مجبور شد به خاطر سختگیریای پدر بزرگش از این خونه فرار کنه درسته اون از این خونه فرار کرد ولی با وجود این که در بچگی رفتار عاقلانه ای نداشت وقتی بزرگ شد خیلی عوض شده بود برای من مرتب نامه می نوشت بعدم خودش اومد این قصه رو شنیدم فقط متعجبم کسی به سن و سال شما چطوری مزخرفاتو باور کرده منظورتون کیه؟ آخه هیچ فکر کردی همه اینا ممکنه کلک باشه؟ نامه، عروس، نوه یا کوریایی مسخره بازی رو نمیبینی؟ یا خودتو به کوری زدی که برای خودت دلخوشی درست کنی؟ پس تو برای از بین بردن دلخوشی یه پیرزن این همه راه اومدی؟ اگه اینطوره به خودت ببال جوون چون تو کارت مردانه موفق شدی اون نوه تو نیست، میفهمی؟ نوه تو نیست عجب
تو میگی اون جوون پاک و با شرف نوه من نیست و نوه حقیقی من این پس فطرت رزله که اینجا وایساده و منتظر مرگ منه؟ تو اومده بودی که اینو به من بگی حمید؟ تو توی خیمه شب بازی شرکت داشتی ها؟ من تا امروز حقیقت رو نمیدونستم. صبح وقتی صدای تو رو شنیدم و خود تو رو دیدم همه چیز برام روشن شد. چه وحشتناک بود، اینقدر که دلم نمیخواست اونو باور بکنم. فقط یه امید برام باقی مونده بود که اقلن وقتی منو میبینی جرأت نکنی چیزی بگی. تا آخرین لحظه انتظار کشیدم، انتظار یک کلمه با محبت، یک حرکت، حتی یک سکوت، یه چیزی که بتونم به بهانه اون تو رو ببخشم. شنیدم که تو به خاطر 50,000 دلار با زندگی من معامله کردی. اشتباه کردی، زندگی من اینقدر ارزش نداره، ولی یک قطره اشک تو کافی بود که هرچی دارم به پای تو بریزم. اما دیگه حتی برای گریه کردنم دیر شد. یعنی میخوای من همینجور دستکاری برم؟ اگه هنوز از مردی بهره ای داری، اگه هنوز میخوای کاری برای من انجام بدی، همین الان از این خونه برو بیرون، همین الان! من برم بیرون؟ نمیبینی که قوتم تموم شده؟ زانوام میلرزه؟ برو، نمیخوام در مقابل تو به زمین بیفتم. برو بیرون. یعنی من؟ برو بیرون! ای ترسو! سن بیچاره من، این موافق تحمل تو بود؟ نه، اونو تحمل کردم، اما بدیش اینه که درد و تلخیش در سکوت و تنهایی به سراغم میاد. بچه ها که نفهمیدن. نه، فرشته داره چمدوناشونو میبنده. حمیدم رفته بلیتشونو بگیره. نمیخوای به اونا بگی؟ نه نه، من خوشترین و شادترین روزهای زندگیمو به اونا مدیونم. امروز آخرین روزه. وایسا ببینم. میکشمت، میکشمت. بین المللی بالاخره پیدا کردیم. نشد درشت باشیم. برو زود بشنا بیا. اینم چمدون، یالا دوتنگی را بیافتی. حالا چه عجله‌ای داری مادر؟ دختره نادون، شوهرگیر آوردن سخته، ممکنه یه وقت پشیمون بشه کلیسی چیکار شده. همینی که گیر آوردی سفت بچه. کسی چادر سرش نباشه. خب من مثل شاخ شمشاد حاضرم. تو چطور عزیزم؟ یه ساعت این حاضره داماد عزیزم. ماشالله تو حاضری هم سر فرده ای من؟ آخه من نمیدونم حالا چرا ما باید بریم رشت عروسی کنیم، اگه همینجا چطوره؟ ای بی سلیقه، آخ تو نمیدانی رشت عروسی کردن چه مزه‌ای داره نازی تو بادم. این بر پلو، اون بر میرزا قاسمی، اون بر باقل آقا تو، این بر ماهی، می ولایت قربان باشم الهی. ای بیل کن، منو چرا بغل میکنی؟
تو توی باقل من چی کار میکنی این اخباره؟ دیوارو خانم کارت داره. چطوری گلی جان؟ نفهمیدم. شما کجا رو هم بریم؟ با اجازه شما کار ما در این منزل تمام شد. چرا؟ آخه حمید خان و خانم مشتو تایف آدم میرن امریکا. آها. خانم بزرگم با بنده اجازه دادن با اجازه شما بریم ولایت خود ما دیلم بدیم با رب اندازیم دیگه. ولایت خودتون دیگه کجا؟ رشت میگم دیگه جان پس کجا میخواستی باشد؟ ببینم. حالا حتما تصمیم گرفتین عروسی کنیم. آجان دست پر نزن فقط. آقا. با اجازه شما. که اجازه منم دست شماست گولی خانم. آقا جان تو که تو مالونم میفتی آخه. ببینم ور پریده همچی که اسم عروسی اومد گل از گل چی گفته شد ها؟ آجان دست پر نزن دی قربان. خیلی خوب. با وجود این که خودم میخواستم این دختره رو برای خودم بگیرم ولی حالا بزرگواری میکنم و دستتون رو دستم زن. خدا پدری کم نکنه. فل کن یه باره تو مگه دلکی کسی میگشی آخه بریم هم دستم بیا دخترم امیدوارم که خوشبخت بشی پسرم امیدوارم که تو هم خوشبخت بشی ممنون منی میگی پسرم اونی میچسبم آقا لطفی آقا فرمودن ماشین رو حاضر خیلی خب امیدوارم که هر دو تو خوشبخت آقا جم ولش رو خجالت بکشه من یه سبیه تو هم خوشبخت خواب عزیزم، بالاخره بعد از زحمات زیاد جناب علی موفق شدید و به سال من برسیده چمدوناتون کو؟ لطفی بارتون ماشی خب پس دارین میرین؟ بله مادر بزرگ بازم میرین نه؟ البته، البته شما هنوز صاحب بچه نشدین این دفعه که میایین دلم میخواد بچه داشته باشین آرستی نزدیک بود دستور اون مشروب مخصوص فراموش کنم حمید بله کاغذ قلم بده بزنید بنویسه چشم مادر بزرگ ببینم کاغذ قلم بده بیا دخترم بنویس عزیزم آب و شکر اول باید خیلی خوب قوام بیاد هواپیما چه ساعتی پرواز میکنه ساعت 4 مادر بزرگ ساعت 4 به نسبت 2:1 آب انار برای من نامه می نویسی عزیزم نه؟ بله حتما مادر بزرگ حتما خیلی دلم میخواد جایی رو که شما میرین ببینم خیلی دلم میخواد ببینم تو و حمید اونجا چطور زندگی میکنی از نو باید اونا رو بجوشونی در آینده اگه صاحب فرزندی شدی خوب تربیتش کنی کمی دارچین و یه خورده هم هل بهش بزن برای عطرش پیش من بازم میای نه قبل از اینکه خب دیگه آدم که همیشه زنده نمیمونه خداحافظی آدم بی خیال گریش میگیره مادر بزرگ مادر بزرگ خدا نگهدار خداحافظ دخترم از نوام خوب نگهداری کن چشم مادر بزرگ نفهمیدن نفهمیدن خودمو خوب نگه داشتم
نمیخواستم اونا منو از پا افتاده ببینن. ایستادم ولی درونم مرده، درست مثل درخت ها که ایستاده میمیرن.